بعضی از مفسرین میفرمایند کسانی که حق را بفهمه و قبول نکنه مغضوب علیهم، و کسانی که دنبال حق نره جستجو نکنه یا از جمله ضالینه، یا از جمله گمراهانه. عجیب عقلا و عجیب فکرهایی که به راستی هم که هدایت الله سبحانه تعالی نصیب بعضی انسان ها نکرده. آمین. یعنی ای الله دعای ما را مستجاب بگردان که به نزد حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه آمین گفتن بعد از سوره فاتحه که ما و شما خواندیم. اول خداوند از جهات مختلف قابل عبادته. وقتی میگیم تمام خوبی ها از آن خدا، همه حمدها از آن رب العالمین، از چندین جهت، از جهات مختلف خداوند قابل از این که عبادت بشه. ما باید حمد و سپاس او به جا بیاوریم. به خاطر چی؟ به خاطر که کمال ذات و صفات او چیه؟ که الله سبحانه تعالی دارای صفات کاملیه. هر موجودی که شما پیدا کردین که دارای صفات کامل باشه او قابل عبادته، اما هیچ کس نیست. فقط ذات الله که صفاتی و کامله، کامل، هیچ ناقصیتی نداره. به این خاطر باید بگیم الحمدلله رب العالمین. به خاطر چی؟ به خاطر احسان و تربیت او. رب العالمین پرورش میده، همه مخلوق را پرورش میده. به این واسطه چکاره که او احسان و تربیت از اونه، از جانب از اونه، اینجی قابل عبادته. سوم و به خاطر امید انتظار رحم و لطف او. الرحمن الرحیم، رحمان الرحیم اللهه، بسیار مهربانه، بسیار بخشنده. باید لطف و امید انتظار به رحمت او داشته باشیم. و به خاطر قدرت و هیبت او که چیه؟ به خاطر قدرت و هیبت او که مالک یوم الدین، پادشاه روز جزای. باید از الله بترسیم، باید الله را عبادت کنیم. ترس از الله چنین نیه که ما مثل از یک شیء وحشتناکی بترسیم، چنین ترسی باشه. ترس از الله ترس عاشقانه که ای الله تو ذاتی که مالک یوم الدین تونی، رب العالمین تونی، الرحمن الرحیم، صفات کامل با تو موجوده، تمام خوبی ها و حمدها از آن تو هست. پس اینه که خداوند از جهات مختلف قابل عبادته. پیام دوم، ابتدا باید بندگی خدا را کرد. ایاک نعبدو. وقتی که بندگی با الله، ارتباط با الله برقرار شد، بعدن از او حاجت طلبید. ایاک نعبدو و ایاک نستعین. تا ارتباط با الله برقرار نشه از الله چیزی ما نمیتوانیم بخوایم. ارتباط با الله عاشقانه از اعماق دل برقرار بشه و بعد از او هر حاجتی که داریم بخوایم. سوم، درخواست هدایت به راه مستقیم مهمترین خواسته یکتاپرستانه. بزرگترین نعمت هدایته، بزرگترین نعمت هدایته. چقدر انسان‌های در دنیا دکترن، انجینرن، بالاخره فیلسوفن، خیلی داناین، خیلی فهمیده‌این، اما نعمت اسلام نصیب اینا نشده. پس بزرگترین نعمت چیه؟ بزرگترین نعمت هدایت. ای پیامبر میده که ایاک نعبد و ایاک نستعین. ای درخواست هدایت به راه مستقیم مهمترین خواسته یکتاپرستانه. چهارم، انسان در تربیت نیازمند الگویه. هر کس نیازمنده که برای خود یک الگو انتخاب. امروز جوانان ما فوتبالیست اروپایی برای خود الگو قرار داده، یک زیبایی اندام کربیر برای خود بالاخره اسوه و الگو قرار میده. اما تو جوان مسلمان، این سوره ای پیامبر داره که ای جوان مسلمان، بیترین اسوه و الگو لقد کان لکم فی رسول الله اسوه. پیامبر برای تو بیترین اسوه در تمام عرصه ها، در عرصه تجارت، در عرصه معاملات، در عرصه اقتصادی، در عرصه اجتماعی، در عرصه خلاصه سیاسی، در عرصه های مختلف. پیامبر چیه؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اسوه هست، بیترین اسوه.
این سوره ای پیامبر داره که وقتی میگیم مر به راهی ببر که بری از اونا نعمت دادی، اسوهار الگوهار برای تو معرفی میکنه. من النبیین و الصدیقین و الشهدا و الصالحین. اینا چی هن؟ اولئک حسنه و حسن اولئک رفیقا. اینا رفیقای نیکی هن. چقدر رفاقت کیفیت داره به صحرای محشر دوست ابوبکر صدیق باشی. چقدر لذت داره به صحرای محشر در کنار عمر فاروق استاده باشیم. چقدر لذت داره در صحرای محشر خواهران و مادران ما در کنار عایشه صدیقه و فاطمه الزهرا استاده باشن. چقدر لذت داره. المرء مع من احب. حدیث هر کسی آمد پیش پیامبر صلی الله علیه و آله گفت یا رسول الله شما خیلی دوست دارم، به صحرای محشر مقام شما خیلی بالایه، من شاید شما نبینم. رسول الله فرمودن المرء مع من احب. هر کس دوست داشته باشه به صحرای محشر با او حشر میشه. اگر زن مسلمان لباس از او لباس عایشه صدیقه و فاطمه الزهرا باشه، اسوه و الگو برایش عایشه و فاطمه و زینب باشه، به صحرای محشر با او حشر میشه. اگر خدای نخواسته دختر اروپایی و هندی و بالاخره افریقایی و اروپایی و امریکایی بود، با او حشر میشه. هر کسی دوست داره. به چه فیلم دوست داری با او حشر میشی. ابوبکر و عمر و عثمان و علی و اهل بیت پیامبر و صحابه دوست داری، با صحابه و اهل بیت پیامبر حشر میشه. هر کس که کسی دوست داشته باشه با او حشر میشه. پس این پیامبر رسان که نمونه های زیبای انسانیتن ابوبکر و عمر و عثمان و علی، یعنی خلاصه شهدا و صالحین و صدیقین و اینها. پنجم، کسانی به این نعمت ها نائل میشن که خدا و رسول را، که اطاعت خدا و رسول کرده باشند. ابتدای آیه چی میگه؟ من یطع الله و الرسول فاولئک مع الذین. کسی که اطاعت از خدا و پیامبر کرده باشه، این چه کار میشه؟ فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین. اطاعت از خدا و پیامبر چیه؟ هرچی که خداوند دستور داده امر کرده، پیامبر صلی الله علیه وسلم دستور دادن و امر کردن. کسی که اطاعت از خدا و پیامبر بنمایه با این اشخاص چه کار میشه؟ دوست میشه. ششم، مغضوب علیهم، کسانی که حق را بدانن و قبول نکنن. کیر اشاره مختصری دادیم ولی باید دوباره اشاره کنیم. هر کس که حق بفهمه و قبول نکنه، اگر کسی بفهمه که سود حرامه و دوباره به طرف سود بره، این مغضوب علیهمه. اگر کسی بفهمه که زنا حرامه و دست به زنا دراز کنه، این مغضوب علیهمه. و کسی بفهمه که قماربازی حرامه باز به قمار رجوع کنه، این مغضوب علیهمه. اینا رو باید متوجه باشین. کسی که بفهمه سگجنگی حرامه و باز بره به سگجنگی و بالاخره سرده و سگجنگی، این مغضوب علیهمه. هکذا که امروز بین جامعه سگجنگی شده و بالاخره مرغ جنگی شده و فلان و فلان و اینها. خیلی جالبه موضوعاتی که بعضی در منبر اشاره شده، خیلی بازم اگر تکراری میشه شاید بعضی دوستا تازه بشنون. در قرآن میگه بعضی انسان ها مثل چارپایان، اولئک کالانعام، مثل حیوانن بعضی انسان ها. اما چی؟ بل هم اضل، بلکه از حیوان هم پستر میشه. خیلی جالبه که بعضی انسان ها قیافه انسان هست، اما خدا هدایت کنه. دعا کنیم که الله همه ما رو هدایت کنه. طالبای در مزار شهدا مدرسه بخش دوم دارالعلوم علی انصار، طالبا درس میخواندن. یکی از طالبا قصه کرد خیلی جالب در سال گذشته و اینها. گفت که یک شخص بعد از نماز صبح، ما که نماز صبح خواندیم، گفت خود یک سگ کته آمد. گفت هر روز ایر می آورد و بالاخره چرخ میداد. گفت آخر ما متوجه شدیم که این چه کار میکنه؟ خودی سگ، خودی کلب کلونگه، این چه کار میکنه؟ طالب گفت نزدیکتر شدیم که همین تو سرپرخه و این نفر نه نماز صبح
نه ورد وظیفی سگر آورده چرخ میده، حالا که چرخ داده خیره 15 دقیقه 10 دقیقه پایر میماله، دست پا سگر میماله. عجب. این تعبیر قرآن ببینیم که اولئک کل انعام بل هم اضل. سگ تا به حال پای سگر نمالیده، نماده در مقابل سگ کرنش نکرده، حیوان در مقابل حیوان چنین خدمت تا به حال نکرده. اما انسان اشرف مخلوقات وقتی از دایره انسان و انسانیت بیرون میشه، از این خدازدگی دیگه بیشتر چی باشه که بیای پای سگ بماله در وقت نماز صبح؟ فرض تقدیری وقتیه که کسی نماز صبح بخوانه در جا خوب بنشینه تا هفته زده، 2 رکعت نماز اشراق بخوانه، مزد و ثواب یک عمره داره. پس اینه که این پیامر داره که مغضوب علیهم چی کسانی؟ کسی که حق رو بفهمه. هر کدام ما به هر جا میرسیم این مسئولیت داریم که سگ جنگی، مرغ جنگی، کفتربازی، اینها موضوعاتیه که اینا شریعت اجازه نمیده. وقت حق واضح و آشکارا شد که این گناه، معصیت، سود گناه، قمار گناه، شراب گناه، بالآخر معصیت، هر نوع معصیتی که باشه انسان قلوب انسان سیاه میکنه. وقت انسان فهمید و دوباره به طرف گناه رفت، این مغضوب علیهم. خدا همه ما رو نجات بده، خدا همه ما رو هدایت کنه. ششم، دالین کسانی هستند که دنبال حق نمیرن. بعض انسان ها چی میگه؟ تیاره بابا اگر بفهمیم باز مسئولیت ما خیلی سنگین تر میشه، همین که نمیفهمیم هم خیلی خوبه. این خیلی اشتباهه. به صحرای محشر این دلیل نمیشه من نمیفهمیدم. خب تو برادری که میگی خیر من اگه بفهم مسئولیت مثل این، یک 4 روزم بم خونه ده که دیک شور و شیرین میشه، قرب در نافهمی بزن. وقتی که سوتر بر میداری به بغلای او زن مسکین میزنی که دیگر چرا شور کردی و شیرین کردی و چرب کردی و فلان شده، به چرب و شیرینی و بالاخره به تلخی و تروشی بفهمیدی، به اونا خوب خور واقف میکنی. 10 روپی تر کسی خورده باشه 6 ماه برادی و میدوی، خیره بگو خیره اورم به در نافهمی بار اقمار خورده، خیره اور ببخشیدم به خاطر خدا. این کار رو نمی کنی، اما به پای حق که میرسه نمیفهمی، این دلیل نمیشه. پس این پیامر داره که دالین کسانی که دنبال حق نمیرن. همه ما باید به جستجوی حق باشیم. فاسالوا اهل الذکر، سوال کنیم از علما این کنتم لا تعلمون، او چیزی که شما نمیفهمید. حرکت کنیم در طلب علم. در طلب علم چگونه؟ وقتی هر کس در محل خود مسجد داره، مسجد امامی داره، چه کار کنیم؟ امام مسجد اگر لیاقت امامت نداشته باشه باور کنیم او امامت نمیده. هر امامی که به میراب داخل میشه او لیاقت امامت حتما خواهد داره و خواهد داشت. از او پرسان کنیم برادر عزیز و بزرگوار فرضای غسل چند تایه، فرضای وضو چند تایه، مسائل خانوادگی پرسان کنیم. مسئله بالاخره که شاید همشیرها که به داخل خانه روی اینا نشه بیاین از علما پرسان کنن، ولی اونها به شوهر مسئله رو مطرح میکنن، شوهر بیایه پرسان کنه، برادر بزرگتر بیایه پرسان کنه، جریان مسئله حیض نفاس و بمیتری. چقدر خواهرای همالک زندگی میکنن که وقتی که طفل به دنیا میایه به سر 5 روز اونا پاک میشن، اما قرار سر اینا گذاشته تا 40 روز چلو مرغ زده رهیان و بالاخره نی نماز نی طاعت نی عبادت. خوبی چرا خواهر نماز نمیخونی؟ هنوز او 40 ما به سر خونه ریختم. او 40 یعنی چی؟ اینا ما و شما مسئولیت داریم، مردها مسئولیت دارن. خیلی از باور کنیم که در ماه مبارک رمضان به 5 روز از در اول رمضان طفل به دنیا آمده، 5 روز تیر شده، خواهر پاک شده. نفاس حالتی داره که به 1 روز هم بعضی زنها جسم صحیح و سالمی دارن پاک میشن، بعضی زنها به 2 ساعت پاک میشن، بعضی زنها به 5 روز، بعضی زنها حد اکثری و 40 روزه. اقل نفاس نداره، هرچی که حیض اقلی داره 3 روزه، اقلی و 3 روز، اکثری و 10 روز، اما نفاس اقل نداره، اکثری و 40 روزه.
زنهاین به 5 روز پاک میشن، زنهاین به 10 روز پاک میشن، زنهاین بالاخره به 20 روز 25 روز. در اول ماه مبارک رمضان زن اولاد رو به دنیا میاره، 5 روز از رمضان که تیر میشه خب پاک میشه، متبقی باید روزه بگیره. حالا این چه کاره؟ روزه نمیگیره. چرا روزه نمیگیری؟ 40 روز هنوز نشده، این روزه رو قصدن خورده، کفاری از این چه کار میشه؟ پس در از این قسمت ما مسئولیت داریم برادرای عزیز و بزرگوار. نماز جمعه هدفی همینه که ما باید از این مسجد دست پر بیرون بشیم. ما باید چیزایی رو نمیفهمیم بفهمیم و بالاخره وقتی که بیرون میشیم به دیگران بفهمانیم. پیامبر صلی الله علیه و آله چی میفرمایند؟ بلغوا عنی ولو آیه. یک آیه میشنویم برسانیم، اما کوشش کنیم که دقیق برسانیم. کوشش کنیم که دقیق برسانیم، نشه که خدای نخواسته چیزی را از این جگاه دیگر رقم برداشت کردن و به دیگران انتقال دادن بگیم فلانی چنین گفت. نه، خب فکر کنیم که آیا امیر 100% فلانی بگفت یا نگفت، بعدا انتقال بدیم برای دیگران، برای فامیل‌ها رو متوجه بسازیم. همسر، خواهر، مادر، همین مسئله رو بفهمیدی امیر به 10 تا خواهر دیگر برسان، تا اینکه جامعه ما یک جامعه سالم، یک جامعه بالاخره با دین و با اسلام و با قرآن، یک جامعه که واقعا جامعه هم انسانی و هم اسلامی باشه. این بود نکاتی که و پیام‌هایی که سوره فاتحه بیان شد. 2 نکته از تفسیر خواجه انصار، چون در جوار خواجه انصار قرار داریم، در آستان خواجه انصاریم، به آرامگاه این مرد خدا و دوست خدا و این مفسر بزرگ قرار داریم. 2 نکته. اول، بسم الله الرحمن الرحیم. خواجه انصار قدس الله سره العزیز ارتباط به بسم الله الرحمن الرحیم یک اشاره دارن که ایر میگیم و بعداً سوره بقره شروع میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. الله رحمان رحیم. جلال و هیبت در نام الله هست، نعمت و تربیت در نام رحمان هست، رحمت و مغفرت در نام رحیم هست. بعد میفرمایند خواجه انصار خلاصه الله سبحانه تعالی میگه با قدرت بیافریدیم، با قدرت بیافریدیم، به نعمت بپروریدیم، به رحمت بیامرزیدیم. نکته دوم میفرمایند سوره فاتحه که ارتباط اول به بسم الله بود، بعدن سوره فاتحه کلید بهشت هست. بسم الله الرحمن الرحیم سوره فاتحه کلید بهشت. بهشت 8 دروازه داره. این سوره هم 8 موضوع بیان میکنه. اول الحمدلله، یاد ذات خداوند. دوم الرحمن الرحیم، ذکر صفات خداوند. سوم مالک یوم الدین، ذکر معاد یعنی قیامت. چهارم ایاک نعبد و ایاک نستعین، ذکر اعمال و افعال. پنجم اهدنا، ذکر تزکیه نفس. قد افلح من زکاها، کسی رستگار میشه که نفس رو تزکیه کنه. ششم صراط المستقیم، ذکر آراستن نفس به نیکی ها. این نفس زینت بدی به نیکی ها، آراسته کن به نیکی ها. هفتم صراط الذین، ذکر احوال دوستان و رضای خداوند را خواستن. هشتم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، ذکر احوال بیگانگان. 8 موضوع در اینجا بیان شد. میفرمایند تا این 8 قسم کسی تحصیل نکنه، یعنی خور آماده نسازه، دوست و دشمن نشناسه و ذکر و اینها خالصانه و مخلصانه به الله نگردانه، چه کار نمیشه؟ دروازه های بهشت به رویش باز نمیشه. اگر میخوای 8 دروازه بهشت به روی تو باز بشه، این 8 موضوعی که در فاتحه بیان شد اینها را متوجه باش و به جستجوی تحصیل باش. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره فاتحه به توفیق پروردگار عالم، به توفیق الله سبحانه و تعالی، شمه و قطره
با علم کم و اندک، با زبان لکنه‌دار، توفیق الله بود که بیان شد. حالا آغاز میکنیم به سوره بقره. سوره بقره از سوره های مدنیه، 286 آیه، 6225,500 حرفه. از لحاظ ترتیب مصحفی و نزولی گفتیم، از لحاظ ترتیب نزولی و مصحفی چی خوبه که اول سوره فاتحه رو بیان کنیم. از لحاظ ترتیب مصحفی سوره فاتحه اولین سوره، از لحاظ ترتیب نزولی سوره فاتحه پنجمین سوره که بعد سوره مدثر نازل شده. سوره بقره از لحاظ ترتیب مصحفی اول سوره فاتحه، دوم سوره بقره، اما ترتیب نزولی و چندمین سوره که سوره بقره نازل شده، 87مین سوره از لحاظ ترتیب نزولی. وجه تسمیه این سوره که به بقره، چرا سوره بقره میگن؟ قاعده کلیه که میگه تسمیه الکل به اسم الجزء. در این سوره وقتی که سوره بقره مسما شده از گو بنی اسرائیل یاد میشه. بقره گور میگه، از گو بنی اسرائیل. انشاءالله در جزء اول در همون موقعی که آیات بیاید در همون جی توضیح داده میشه. از او گو بنی اسرائیل که یاد شده، این مسما به نام سوره بقره شده. مگر اینیه که تمام سوره بحثی و از گو باشه؟ نه، یک جزء تسمیه الکل به اسم الجزء شده. بعضی دیگر این سوره بقره به نام سنام القرآن میگن، یعنی منزلت و فضیلت این سوره بلنده. سنام بلندیر میگه، کهن شطور میگه، کهن شطور خیلی بلنده. مقام و منزلت این سوره خیلی بالایه، هم بزرگترین سوره از بین سور قرآن، هم فضیلت و مقام از این بلنده. به این واسطه سنام القرآن گفته شده. در سوره بقره بحث‌های زیادی میآید، در سوره بقره بحث‌های زیادی میآید، احکام زیاد بیان میشه، طوری که بعضی از مشایخ فرمودن که در سوره بقره 1000 امر، 1000 نهی، 1000 حکمت، 1000 خبر و قصه، اینقدر همه در این سوره بیان میشه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سوره بقره 12 سال این تحقیق میکردن. میگن به 12 سال سوره بقره حفظ کردم، او بالاخره شکل تخصصی خواندم، هم به او چه کار کردم هم عمل کردم. همون قدر گپ در سوره بقره. 12 سال حضرت عمر سوره بقره میخوانن، هم علمی و هم عملی. حضرت عبدالله ابن عمر که روایت آمده سوره بقره به 8 سال خواندن و حفظ کردن، که میگن من هم تحقیقی و تخصصی خواندم، که اینقدر موضوعات داره داخل سوره بقره. اما 40 رکوعه، از لحاظ تلاوت وقتی بنشینیم خیلی طول بکشه، نیم ساعت 30 دقیقه، انتهای 40 دقیقه طول میکشه. اما معنا، مفهوم، تحقیقات سر این سوره 8 سال و 12 سال طول میکشه. از حضرت عمر فاروق و از حضرت ابن عمر که عبدالله ابن عمر میباشن. فضائل سوره بقره گفتیم بزرگترین سوره از سوره های قرآن سوره بقره، فضیلت زیادی داره. وقتی سوره بقره کسی بخونه در هر حرف خداوند 10 حسنه میده. 25500 حرفه، 25500 در ضرب در 10 کنیم ببینیم چقدر حسنه میشه. به ظرف 40 دقیقه با خداوند معامله کردن این رحمت الله را نشان میده، این مهربانی الله به بندگان نشان میده. پیامبر اسلام فرمودن به خانه‌ای که سوره بقره تلاوت بشه، در هر خانه‌ای که سوره بقره تلاوت بشه شیطان از او خانه فرار میکنه. قطعا به خانه‌ای که سوره بقره تلاوت بشه شیطان به او خانه داخل شده نمیتونه. در حدیث دیگر پیامبر اسلام فرمودن سوره بقره سنام القرآن، روایت دیگر ذروة القرآن، یعنی قله بلند از لحاظ مقام، فضیلت و اینها.
ابن کثیر از امام احمد روایت میکنه که به نزول هر آیه سوره بقره، آیات که وقتی که جبرئیل علیه السلام می آورد، آیات که نازل میشد، هر سوره، هر آیه که از بقره نازل میشد که جبرئیل آیه می آورد، 80 فرشته به احترام او آیه می آمدن. 80 فرشته ای آیه به اصطلاح بدرقه می کردن، اسکورت می کردن، یا بالاخره به احترام دست به سینه می آمدن. این فضیلت سوره بقره. ابن کثیر روایت میکنه که عبدالله ابن مسعود میفرمایند در سوره بقره 10 آیه، در سوره بقره 10 آیه که اگر کسی شب بخونه، همین 10 آیه، کل سوره بقره را اگر کسی نمیتونه همین 10 آیه شب بخونه، چکار میشه؟ اجنه، جنیات و شیاطین به او خانه نمی آین. این 10 آیه کدام آیه؟ 4 آیه اول سوره بقره، از الف لام میم ذالک الکتاب 4 آیه اول، بعد آیت الکرسی و 2 آیه بعد از آیت الکرسی، 3 و 4 چند شد؟ 7. بعدن 3 آیه اخیر سوره بقره، 4 آیه اول آیت الکرسی، 2 آیه بعد از آیت الکرسی و 3 آیه اخیر سوره بقره. هر شب کسی 10 آیه بخونه، جنیات و شیاطین چکاره؟ از او خانه فرار میکنن دیگه. اصلا اگر سراغ جنیات و شیاطین در او خانه دیدید، شرطی و وضع اینه که به اخلاص کامل بخوانید. اخلاص شرطه. این سخنها رمز اخلاص است و بس، عاشقان را شیوه خاص است و بس. در روایت آمده که وفیها آیت هی سیدت آیت القرآن هی آیت الکرسی. در روایت آمده که در سوره بقره یک آیه که او سید آیاته، سید آیاته که او چیه؟ او آیت الکرسیه. آیت الکرسی کوشش کنیم همه برادران و خواهرانی که صدا من میشنون، آیت الکرسی حفظ کنیم، ولو که روز 1 کلمه بشه، خیلی زود و آسان به 1 هفته آیت الکرسی حفظ میشه. این 10 آیت سوره بقره حفظ کنیم. خیلی چیزها در حافظه ما بیامده که بکار نیه، اینا را از حافظه دور کنیم، اما چیزی بیاریم در حافظه که سعادتمندی دنیا و آخرت نصیب ما و شما میگردانه. مناسبت سوره بقره با فاتحه، هر سوره مناسبت داره. مثلا سوره بقره رو وقتی که انشاءالله تمام کنیم، باز مناسبت بقره با آل عمران چیه؟ آل عمران تمام بشه، مناسبت آل عمران با سوره نساء چیه؟ به می طریق همه سوره یکی با دیگر مناسبت داره. البته وقت برای ما اجازه نمیده که وقتی بخوایم باید هر آیه به آیه دیگر ربط بدیم، مناسبت داره. یک آیه با آیه دیگر، کل قرآن عظیم و شان با هم دیگر مثل یک زنجیر بافته‌ای، همه با هم دیگر ربط و ارتباط داره. مناسبت بقره با فاتحه، این 2 سوره با هم دیگر چی ربط و ارتباطی دارن؟ اول مسئله توحید، نبوت، معاد مجمل در چی؟ در سوره فاتحه بیان میشه. مسئله اصول دین مجمل، خیلی تشریح بیان نشده، بحث توحید، بحث نبوت، بحث معاد که اینا اصول دینه. اصول دین خود باید بفهمیم. کسی پرسان میکنه اصول دین چند چیزه؟ 3 چیزه. اما به سر بعضی کار کردن، بعضی شعرهای از قدیما یاد دادن، مشم اصول دین را چند چیز بدان، 6 چیز بدان و 7 چیز بدان و 8 چیز بدان، که اینا همه دستا کار شده. باید متوجه باشیم که اصول دین 3 چیزه: توحید، نبوت، معاد. رسالت پیامبر صلی الله علیه وسلم و معادم که قیامته. در سوره فاتحه توحید و نبوت و معاد مجمل بیان شده، در سوره بقره مفصل ذکر میشه، خب با تشریح ذکر میشه. هر یک توحید، نبوت و معاد خب تشریح داده میشه. دوم، در سوره فاتحه ما و شما هدایت خواستیم، اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا، ای الله ما رو هدایت کن. این ربط داره. در سوره بقره میگه هدایت میخواهی، هدایت میخواهی که هدایت بشی، ذالک الکتاب، چنگ بزن به این کتاب.
این ربط سوره فاتحه با بقره. در سوره فاتحه مسئله عقیده که اصوله، توحید و معاد و نبوت اصوله، در فاتحه بیان شده. و در سوره بقره احکامات چیه؟ بحث فروعات بیان شده. اصول در فاتحه، فروع در بقره، که احکامات مثل بحث عبادات، معاملات، اخلاقیات، اصلاح ظاهر و باطن، همه با جزئیات در سوره چی؟ در سوره بقره بیان میشه. این به طور خلاصه و فشرده مسئله ربط و ارتباط بین فاتحه و بقره بود. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم حروف مقطعات. با حروف مقطعات یک اشاره میکنیم، بعداً شروع میکنیم به ترجمه و تفسیر ابتدای بقره. در 29 سوره در قرآن عظیم الشان حروف مقطعات آمده. الف لام میم، کاف ها یا عین صاد، حامیم عین سین قاف. اینا رو میگن حروف مقطعات. حروف مقطعات میگن چون قطعه جدا جدا هر حرف یاد میشه. الف لام میم جدا جدا، این به این واسطه حروف مقطعات میگن که در اول سوره بقره، در اول سوره آل عمران، در اول سوره اعراف و خلاصه در 29 سوره حروف مقطعات میآیند. این حروف چی معنا؟ کاف ها یا عین صاد، اینا چی معنا؟ الف لام میم صاد چی معنا؟ الف لام میم چی معنا؟ خلاصی از یمینه که الله اعلم بمراده، خدا میفهمه معنای از این، هیچ کس دیگه نمیفهمه. بعضی دیگه از مفسرین میفرمایند که این اسراری رمزی بین خدا و پیامبر، شفره، ما نمیفهم که این چی شفره بین خدا و پیامبر. این رمزیه، اسراریه، خدا بر پیامبر بگفته و پیامبر صلی الله علیه وسلم هم میفهمن. ولی لازم نبوده که این برای مثل آیات متشابهات که معنا و مفهوم آیات متشابهات را کسی نمیفهمه، و ما یعلم تأویله الا الله، تأویل آیات متشابهات غیر از الله دیگه کسی نمیفهمه، اینها هم جز همین برنامه. اما بعضی از مفسرین گفتن که الف لام میم از حروفیه که مخارج آنها به ترتیب از آخرین قسمت های دهن تا آخرین قسمت ها قرار گرفته. مثلا الف لام میم، مخرج الف که همزه کجای آخر حلقه، لام وسط دهنه، الف لام میم از حروف شفویه، از مخرج یا از لبهای. ایر میفرمایند مخرج لام در وسط دهان و میم از مخرج شفوی که لبهای، در اینجی چیه؟ این ترتیب یک اشاره داره به حال انسان، به حال انسان اشاره میکنه. خدا میفرمایه اول باید به یاد و ذکر من باشی. ابتدا چه کاره؟ به یاد من و به ذکر من، این حرکت ابتدایی انسان. خب الف لام، لام چی میگه؟ در وسط راه اوقاتت را در بندگی من صرف کن، یعنی همیشه به یاد من باش، به دکانی، به خانه‌ای، به وسط راهی، به اوج جوانی، به پیری، در هر حالتی که هستی چکار کن؟ اوقات صرف بندگی کن. خواجه انصار یک اشاره دارن قدس الله سر العزیز. یک چیزی هست که اگر در ذهنم انشالله میتونه که میگن خوردی نیستی که یعنی نمیفهمی، جوانی مستی، پیری پستی، منظور از پستی یعنی ضعیف میشی. خب به این حالت که حالت به خودداری در نوجوانی میگی نمیفهمم، جوانی هم اوج مستیه، پیری هم که ضعف، پس خدا رو کی میپرستی؟ همین خدا رو کی میپرستی؟ حال که جوانیه، 4 روز جوانیه و میتری. خب 4 روز جوانی که تیر میکنی، اصل جوانی در بهشته، در جوانی به بهشت لذت داره که ولکم فیها ما تشتهی انفسکم.
70 تا حور خدا میده، 70 تا حور. پیرم نمیشی، هیچ. خلاصه استقون دردم نمیشی، کمر دردم نمیشی. خلاصی این دنیایی که تمام عیش و نوش و لذت که از راه حرام به دست بیایه، همه بالاخره ندامت، پشیمانی، ضعف، بیچارگی، دربدری، خاک بسری. اما به بهشت لذت داره که نفس تو انسان، تو خواهر و برادر، آنچه که اشتها داشته باشه در بهشت هسته. هیچ مشکلات، غم نیه، اندو نیه. حال در اینجی حرکت میکنی میری به تفریح به یک دامنی که پریشانی که حال دشمن تور نبره، پریشانه، امنیتی نیه. در بهشت امنیت هست، آزادی هست، نعمتهای فراوان هست، کم نمیایه، تو پیر نمیشی، دیگه مریض نمیشی، غصه نیه، اندوه نیه. جای چیه بهشت؟ یک کلمه، جای عیش و نوش و استراحته. ولی 4 روزی دنیا رو، همین 4 روز دنیا خورمخکم کن. همین تو جوان مسلمان، همین 4 روز دنیا. وقتی میگیم 4 روز، همین 4 سبا، فقط 4 روز زحمت بکش، ابدالابد آسودگی کن، ابدالابد آسودگی کن. یا ربی لک الحمد و لک الشکر. خدایا پروردگارا، نعمتهای بهشت و دیدار خور نصیب همه ما بگردان و همه ما از آتش جهنم، خیلی عذاب سختیه. خدایا همه ما و قنا عذاب النار، نجات بده و حفظ کن از آتش جهنم. بعضی دیگه گفتن الف به معنای الله، لام به معنای جبرائیل، میم به معنای محمد صلی الله علیه و سلم، که اینها توجیهاتی که بعضی از مفسرین، اما نظر صحیح‌تر همونه که الله اعلم بمرادی. فواید حروف مقطعه یا حروف مقطعات، اینا چی فایده داره؟ ما معنای رو نفهمیم، یا آیات متشابهات که معنای رو نمیفهمیم. خب اینا چرا نازل شده؟ حکمت رو بفهمیم. چرا خدای نخواسته به این نیه که اعتراضی باشه، دانستن حکمت و فلسفی اونه. اول این ایمان آوردن به آنها و تلاوت ثواب داره. حال تو مسلمان، تو انسان، وقتی میگی الف لام میم، به همین گفتن الف لام میم خدا 30 حسنه میده، ثواب میده. این حکمت از این فایده از این. دوم، داشتن برکات و فواید معنوی به ما میرسه. این که ثواب داده میشه یک طرف، با مجردی که میگیم کاف ها یا عین صاد، در وجود انسان برکات میآیه، به اطراف انسان، به خانه انسان، به زندگی انسان برکات، فیض، فیوزات میآیه. سوم، اظهار بندگیه که یا الله، وقتی که میگیم الف لام میم الله اعلم بمرادی، این معنا زیر ما نمیفهمیم، کاف ها یا عین صاد معنای رو نمیفهمیم. این اظهار بندگیه. چگونه اظهار بندگی؟ اینه که ای الله، به آنچه که تو نازل کردی از جانب تو آمده، ما بفهمیم و یا نفهمیم ایمان داریم. این اظهار بندگیه. این واقعا این اوج اخلاص. چون و چرا نمیاریم؟ ما نمیفهمیم، نعوذ بالله، ایر نمیفهمیم، قبول نداریم. نه، آنچه که میفهمیم و نمیفهمیم، آنچه که میدانیم و نمیدانیم، همه قبول داریم که الف لام میم، کاف ها یا عین صاد، ها میم عین سین قاف، الف لام میم صاد، اینها همه کلام رب العالمین هست و ایمان داریم. پس این فایده که اظهار بندگیه. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه. ذالک الکتاب، در این کتاب، در این قرآن هیچ شکی نیست. در ابتدا یک اشاره مختصری به ذالک الکتاب. ذالک اسم اشاره، مشار الیه از این کتابه. فقط مختصرا اشاره میکنیم، امید است که به بعضی دوستا خستگی پیش نیاد. ذالک اشاره بعیده،
میگه ذالک الکتاب، این کتاب. الان که ذالک اشاره بعید، باید در اینجا میگفت هذا الکتاب، این کتاب. چرا در اینجی اشاره بعید آمده که مشار الیه از اون کتابه که نزدیکه؟ به طور خلاصه و فشرده مفسرین چند موضوع اشاره میکنن. ذالک الکتاب، این مکتوبی یا این کتابی که در ازل، اشاره بعیده، در ازل میبینیم دوره، یا این کتابی که از لوح محفوظ دوره، به این واسطه ذالک آمده. اشاره چی؟ اشاره بعید. یا این که این بوده چیه؟ رتبیه، منزلت قرآن، بزرگی قرآن، رتبه قرآن که از کجا آمده؟ از لوح محفوظ با آسمان دنیا و از آنجا. به این واسطه گفته شده ذالک الکتاب، ذالک اسم اشاره مشار الیه از او که کتابه، به این طریق ای ذالک اشاره بعید گفته شده. ذالک الکتاب لا ریب فیه، در این کتاب شکی نیه. باز بعداً قرآن بیان میکنه حالا در قرآن که شکی نیه، اما شک کننده در روی زمین خیلیه. 1.5 میلیارد مسلمانه، دیگرها که مسلمان نیان خیلی به قرآن شک میکنن. شاید بسیاری از انسانهایی که در روی زمین غیر مسلمان ها باشن یقین دارن که نعوذ بالله به یقین باطل خود از اونا که این قرآن کتاب خدا نیه، کلام پروردگار نیه. اما ای که میگه لا ریب فی، در از شکی نیه، یعنی در قرآن شکی نیه، یعنی شک کننده در روی زمین هست. انسانهای باطل، عقیده های باطل، فرق باطل، کسانی هستن که شک میکنن، غیر مسلمان ها. اما در این کتاب شکی نیه. هر چی که این کتاب به من و تو دستور میده باید چی بگیم؟ بگیم سمعنا و اطعنا، شنیدیم و اطاعت میکنیم، شنیدیم و اطاعت میکنیم. این تصمیم رو داشته باشیم که هر چی که قرآن بگه ولو که به ضرر ما بشه، ولو که کار و معامله ما رو به هم بزنه. یک نفر 10 تا معامله داره به سوده، 100 خانه مسکین دیگر خراب کرده، اما خودی و بالاخره خانه خود از او آخر خراب میشه. اما به مجردی که بشنوه که سود حرامه، او چه کار باید بکنه؟ باید کل این معامله رو به هم بزنه. ولو که بالاخره معامله انسان به هم میخوره، او برنامه‌ای که داره به هم میخوره، اما برنامه درست و صحیح باز قرآن میده به دستی او. پس لا ریب فی، در از این شکی نیه. هدن للمتقین، این قرآن هدایت است. ما و شما در سوره فاطمه میگفتیم اهدنا، ای الله ما رو هدایت کن. هدایت در از این کتابه. هدن للمتقین، این قرآن هدایتیه برای کی؟ برای پرهیزگاران. قرآن برای همه هدایت کننده، اما به ویژه برای کسانی که به دنبال حق میرن، به دنبال و به جستجوی حق. متقین چی کسانی هستند؟ متقین چی کسانی هستند؟ کسی که ذوق و شوق عبادت را داشته باشه میگن متقی. کسی که ذوق و شوق عبادت را داشته باشه میگن متقی. تو برادری که ساعت 8 بجه 9 بجه و یا تو خواهر آمدی به اینجا شیشتی، کدو ارتش تو آورد؟ کدام ارتش؟ این ذوقه، این شوقه. پس اینجا مجده برای تو متقینی. از جمله متقین بهشت به کی آماده شده؟ اعدت للمتقین. بهشت آماده شده برای متقین، برای پرهیزگاران. تعریف متقی امینه که کسی که ذوق و شوق عبادت را داشته باشه، همین که به نماز حرکت میکنه با ذوق حرکت کنه. 2 ماه به ماه مبارک رمضان مانده، متقین از این لحظه ساعت و ثانیه شماره میکنه. رمضان میآیه، الله 2 ماه مانده، مرگ به سراغ ما نیایه که رمضان را درک کنیم و دریابیم. این ذوقه، این ذوق و شوق به عبادت، این صفت متقینه. دیگه چی؟ متقی کینه؟ دوری از شرک، تقوایه. همین کسی که از شرک بدی و بیایه، این متقیه. این متقیه. دوری از محرمات، از شیای حرام، کسی بدی میایه. یک نفر قمار نمیزنه، سود نمیخوره، زنا نمیکنه، لواطت نکرده، شراب نمیخوره، رشوت نمیگیره، این از اشیای حرام بدی میایه، این متقیه.
این قسم دوم از متقی. سوم دوری از اشیاء شبهه، به شک میفته. پیامبر اسلام میفرماید دع ما یریبک الی ما لا یریبک، او چیزی که تو به شک میندازه که حرامه مکروهه چه کار بکن، ترک میکنه. این صفت متقینه. دوست روز قبل یکی از شبکه‌های تلویزیون بود که من جای برابر شدم دیدم یکی از دکتر صاحبا پاسخ سوال هایی که هر کس سوال میکرد و او راهنمایی میکردن. یک خواهر زنگ زد گفت که دکتر صاحب من راهنمایی کنیم، به من تکلیف روحی و روانی پیش آمده. گفت 4 تا 5 تا طفل دارم، 4-5 تا طفل دارم. شوهرم حالا رفته بالآخره با یک زن دیگر ازدواج کرده، مدت میشه که به خانه ما نمی آیه. اولادارم فراموش کرده، گفت مرم فراموش کرده، نفقه هم نمیده. گفت چندین مرتبه چنان عرصه برای من تنگ شد که میخواستم دست به خودکشی بزنم، همین میخواستم خور بکشم، باز به دم روم میامد که اسلامی را اجازه نداده. یعنی این صبره. مژده به تو خواهر که بهشت پروردگار عالم برای خود به دست آوردی، با این صبری که کردی، با این عقیده پاکی که داری که در مقابل مصائب و مشکلات صبر میکنی. به تو برادری هم که اینقدر بی‌عدالتی کردی و اینقدر ظالم شدی، از الله میخوام که اول خداوند تو رو هدایت کنه. اگر قابل هدایت نی، به تو کسی که 4 روز دنیا رو به عیش و نوش و استراحت میگذاری، جهنم رو برای تو تبریک میگم. تو چقدر ظالمی. به هر مرد شریعت 4 تا زن اجازه داده، اما عدالت هم در کنار از او بگفته. به خاطر خوشگذرانی هم نیه که کسی برد ازدواج دومی و سومی بگیره. این خیلی مسئله مهمیه، چون همی در همینجی برابر شد. صفت متقینه که در مقابل مصائب و مشکلات صبر کنه. آفرین به تو خواهر، بساز با مشکلات، بساز به فقر، بساز 4 روز دنیا میگذره ولی سختی از سر تو هم تیر میشه، او عیش و نوش و استراحت از سر او مرد نامردم میگذره، از سر از او هم میگذره. مرد نامرد کسیه که ازدواج دومی و سومی بگیره که اول فراموش کنه. مردی 4 تا زن بگیر ولی 4 تا مثل 4 تا گل نگاه کن، هر 4 تا عزیز داشته باش. وقتی توان مالی نداری، توان جنی نداری، یک زنم برای اوت انسانی که توان مالی و جنی نداشته باشه بدعته، ایت نکاح هم بدعته. پس در از این قسمت صبر برای کسانی که چی مردن و چی زن در مقابل مصائب و مشکلات صبر کردن صفت متقیه که عبدالله ابن زبیر می فرمایند. دوم، راضی به قضای الهی. انسان راضی باشه هر کاری که میشه از طرف الله سبحانه و تعالی، این صفت متقینه. سوم، در قبال نعمت شکرگزاره، در مقابل نعمتهای الله شکر میکنه. شکر جان اینه که دست چی خدا قوتی داده، دست یک موی سفید رو بگیر و بالآخر او از جا بلند کن. شکر مال اینه که برو با فقیر و با یک حوزه علمی و اینها کمک کن، اینا شکر ماله. شکر متر همینه که یک فقیری در مسیر راه میره و بالآخره او یک مسیر راه برسان، که اگرچه امروز چنان وضعیت به سر مسلمان ها آوردن که واقعا اعتماد سخت، سلب اعتماد شده. اگر کسی ببینن که پیاده هم بره، خب چون مسلمان ها از این ناحیه ضربه خورد، اما اگر کسی با توکل الله سبحانه و تعالی یک برادر مسلمان خود به خاطر خدا برمیداره، به یک مسیر میرسانه، یقینا که این از صفات متقینه. چهارم، تا جایی که توان داره در برابر اوامر و احکام قرآن و سنت خاضع و عامل باشه، به اندازه‌ای که توان داره اوامر الله رو به جا کنه، نواهی رو ترک کنه و دستورات خود از قرآن و حدیث بگیره. که ایر عبدالله ابن زبیر که از اونا پرسان کردن علائم متقین، این 4 موضوع بیان کردن. بعدن هدن للمتقین، قرآن هدایت است برای متقین. متقین چی کسانی هستند؟ خود آیه اشاره میکنه الذین، او کسانی که یؤمنون
ایمان دارن بالغیب و یقیمون الصلاة و نماز را برپا می دارن و مما رزقناهم ينفقون و از آن او چیزی که الله میگه ما بر اینا روزی دادیم ينفقون انفاق میکنن. ينفقون انفاق میکنن. چی خوبه که در همین پرزه باز از فکر من نره که همین پرزه دادن برادرهایی که به دارالعلوم علی انصار کمک میکنن همیشه و هر جمعه یک دفتر مشخصی به این دروازه آماده شده، مسئولی داره. هر برادری که 10 افغانی هم به اونجا میده به این صندوقا که مندازه او که یک صدقی که یقینا در از ریا و اینها نیه و در اونجا هم کسی یک صدقی میاره انشالله که خداوند از ریا و عجب اینا پاک کنه. منظور اینه که وقتی 10 افغانی به می دارالعلوم علی انصار کسی میده بیشتر و کمتر تا بری خو یک پرزه نمیگیره از دفتر دور نره. فقط دفتر آماده شده، مسئولین هستن، چون از این ناحیه ضربات گوناگونی دارالعلوم علی انصار خورده. هر کس که 10 روپیه کمک میکنه پرزه به خوب بگیره. پرزم چیه؟ نوشته که تو برادر در فلان تاریخ چندی به می دارالعلوم دادی در راه الله سبحانه و تعالی. پس از این درک دوستان متوجه باشن که وقتی که کمکی دارن حال مرجع و مشخصه، قبله و زده، دفتر، روز جمعه از صبح تا به شام یعنی تا نزدیک عصر مسئولی و در همینجی و همه روزه هم او دفتر باز و دوستایی که به دارالعلوم علی انصار برای طلاب اینها کمک میکنن برای خو حتما پرزه بگیرن که او پرزه هم واقعا هم برای تشویق شما برادرها پرزه به جای دیگری نشان بدیم 10 تا دیگه تشویق میشه، بانی خیر میشیم و هم ما مطمئنیم که یعنی برادر کمک کرد پرزه گرفت و هم شما مطمئن میشیم که می کمک به اصل جا برسیده. در این قسمت چون می پرزی بود که باز از فکر من نره. و مما رزقناهم ينفقون. صفات متقین اینه که به غیب، الذین کسانی که یؤمنون بالغیب ایمان دارن به غیب. اوصاف متقین بیان شد. غیب چیه؟ ایمان داشتن به غیب که به ما قبل، آنچه که ما قبل بوده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ما و شما ندیدیم بر اینا ایمان داریم. این چیه؟ این غیبه. از گذشته پیامبر صلی الله علیه و سلم به انبیا علیهم السلام ایمان داریم. فرشته ها و ملائکه ندیدیم، ایمان به غیب اینا. در آینده ایمان به روز قیامت، ایمان به جنت، به دوزخ، به اینا ایمان داریم. این صفت چیه؟ الذین متقین کسانی هستند که ایمان دارن به غیب. دیگه چی صفته؟ دیگه متقین نماز رو برپا می‌دارن. نماز خواندن از جمله صفات متقینه. کسی که نماز بخونه به شرطی که نماز رو به حقی و ادا کنه، فرائض، واجبات، سنت ها، مستحبات، آداب ظاهری و بالاخره باطنی نماز، خضوع و خشوع در نماز، این چه کاره؟ این صفت از جمله صفات متقینه. و مما رزقناهم ينفقون. از جمله صفات متقین اینه که الله میگه از او چیزی که ما روزی برای از اونا دادیم اونا چه کار میکنن؟ انفاق میکنن. دیگه چی صفت دارن؟ والذین و آنانی که یؤمنون ایمان دارن بما انزل، به او چیزی که نازل شده الیک به سوی تو ای پیامبر که قرآن باشه، و ما انزل من قبلک، به او چیزی که برای انبیای قبل از تو نازل شده. ایمان دارن. ما شما ایمان داریم به کتب آسمانی. و بالآخرت هم یوقنون. و همچنین متقین اینن که به آخرت چی دارن؟ یقین دارن. به آخرت یقین دارن. یک نکته که در اینجا یؤمنون آمد، فرق بین ایمان و اسلام. ایمان و اسلام چیه؟ ایمان تصدیق به قلبه، اسلام اطاعت و فرمانبرداریه. محل ایمان قلبه و محل اسلام هم قلبه و هم جواره، هم اعضا. حضرت الله مولانا انورشاه کشمیری رحمت الله علیه می فرمایند که مسافت ایمان و اسلام برابره. مسافت ایمان و اسلام برابره، اختلاف در ابتدا و انتهایونه. چگونه؟ ایمان از دل آغاز میشه، از دل حرکت میکنه و به انجام اعمال ظاهری منتهی میشه، به نهایت میرسه. ایمانه که چکار میکنه؟ دست انسان رو به راه خیر، چشم انسان رو به راه خیر. از دل حرکت کرد ایمان
آمد به اعضا و جواری سرایت کرد. و همچنین در حالی که اسلام از اعمال ظاهر شروع میشه، از اعمال ظاهر و سرانجام به کجا؟ به دل میرسه، به دل میرسه. پس اسلام و ایمان چیه؟ میتونیم بگیم که کالظهر مع البطن، مؤمن و مسلمان، مؤمن و مسلمان. اما بعضی از علما میفرمایند اگر کسی ایمان در قلب نداشت او مؤمن نیه، مؤمن نیه، ولی مسلمان، اعضای ظاهری از او، هیکل ظاهری از او به اسلام شباهت داشته باشه، اما یقین که در قلب از او نباشه او اسلام ارزش نداره. احسب الناس، سوره مبارکه عنکبوت میگه الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. آیا همین که آدم تنها بگه ایمان داریم و باز اعمال ظاهری نداشته باشه، یا این که اعمال ظاهری داشته باشه و تنها بالاخره، هر دو باید یک جا باشه. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، به اسلام به تمام معنا باید انسان داخل بشه. از این آیه مبارکه والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون دلیل روشنی بر ختم نبوته، دلیل روشنی بر ختم نبوته که بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیگه پیامبری نمی آید. کسی که ادعای پیامبری کنه او واجب القتل، باید کشته بشه، باید از بین بره. ادعای پیامبری دیگه کسی کرده نمیتونه. از این آیات خوب واضح و روشن معلوم میشه. چگونه؟ در قرآن عظیم الشان حدود 40 الی 50 جا بحث پیامبران و وحی شده، بحث پیامبران و وحی شده. اشارات همه به چیه؟ به ما قبله، به ما بعد نیه. در اینجا میگه والذین یؤمنون بما انزل، او کسانی که ایمان دارن به او چیزی که نازل شده به تو ای پیامبر که قرآن باشه، و ما انزل من قبلک، او چیزی که نازل شده به چی؟ به اونایی که من قبلی که قبل از تونن. اگر بعد از پیامبر دیگه پیامبری می آمد، دیگه آیات نازل می شد، چه کار می شد؟ ایتا گفته می شد الیک و ما بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و ما انزل من بعدک، به اون چیزی که بعد از تو همه پیغمبر نازل می شود ایمان داشته باشن. نه، تمام قرآن هر وقتی که نگاه کنیم در سوره نحل آیه 43 آماده و ما ارسلنا من قبلک، من قبلک، قبل از تو، من بعدی که نیه. آیه 47 سوره روم ولقد ارسلنا من قبلک رسلا، قبل از تو، بعد از پیامبر دیگه پیامبری نیه. در آیه 65 سوره زمر ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک، یعنی من قبلک. سوره شورا كذلك یوحی الیک و الی الذین من قبلک. در سوره بقره کما کتب علی الذین من قبلکم، همه اینها من قبلک، من قبلکم، من بعدی که نیه. همچنین در سوره بنی اسرائیل آیه 77 سنت من قد ارسلنا من قبلک، قبل از تو. و همچنین آیات دیگری که آمده در 40 جا یا 50 جا بحث پیامبران و چی و وحی آمده، همه من قبل که، من بعدی که نیه. اما این باید خوب متوجه باشیم که امروز به جامعه ما میگن این صحف فاطمیه، صحف سجادیه، یعنی بعضی دارای این عقیده یعنی که بعد از رسول خدا جبرئیل برای فاطمه الزهرا هم وحی می آورد. اینا کلن از نظر عقیده اهل سنت و جماعت کسی که دارای چنین عقیده باشه کفر، چون تمام قرآن میگه من قبلک کما کتب علی الذین من قبلکم. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم از دنیا تشریف بردن دروازه وحی بسته شد، دیگه یک آیه و یک حرفم نازل نشد. پس خیلی باید در این متوجه باشیم که غیر از قرآن که وحی جلیه، وحی جلی،
احادیث هم وحی خفی. دیگه ما صحف فاطمیه و صحف سجادیه و صحف فلان و فلان و فلان و اینها ما نداریم. خیلی دقیق باشیم. این دلیل واضح و روشن بر چی؟ بر ختم نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. در ابتدای سوره بقره 5 آیه الله سبحانه و تعالی صفات متقین و مؤمنین و مسلمان ها رو بیان میکنه. 5 آیه از الف لام میم تا اولئک هم المفلحون. 2 آیه صفات کفار بیان میشه. 13 آیه بحث منافقینه. 13 آیه منافقین رو معرفی میکنه. خب والذین یؤمنون، کسانی که ایمان دارن بما انزل، به او چیزی که نازل شده به تو، او چیزی که نازل شده من قبل، که پیش از تو، من بعدی که نیه، یعنی بعد از رسول خدا دیگه پیامبری هم نمیاد، دیگه آیه هم نازل نمیشه. و بالآخرت هم یوقنون، متقین با آخرت یقین دارن. خب نتیجه چی؟ این صفات متقین که بیان کردیم، نتیجه در دنیا، نتیجه در آخرت. نتیجه دنیا اینه که اولئک علی هدی من ربهم، اینها بر مرکبهای هدایت سوارن، هدایتی که از جانب پروردگار ایشانه. اینا هدایت شدن. بزرگترین نعمت هدایت. بزرگترین نعمت اینه که انسان موحد باشه، یکتاپرست باشه. بزرگترین نعمت اینه که بر راه صراط المستقیم روان بشه. این نتیجه دنیا. انسانهایی که هدایت شن چقدر واقعا هر فردی که در جامعه هدایت بشه، جامعه از دستی سالمه، خانواده سالم، اولادها در امن، همه بالاخره. چقدر میگم خداوند بچه فلانی خدا هدایت کرد، فلانه کسر الله هدایت کرد، چقدر آدم شریفی شده، چقدر دعاگو چقدر پیدا میکنه. این نتیجه دنیاه. همه کس در حق انسانی که او هدایت یافته همه دعا میکنن، همه از او خوشحالن، همه از او راضیان. نتیجه آخرت چیه؟ و اولئک هم المفلحون. این انسان و این گروه، این جماعت، این متقین، ایشانن رستگاران، ایناین کامیاب ها. کامیاب چی کسیه؟ کسی که متقیه. متقین چی کسیه؟ کسی که ایمان به غیب داره، کسی که بالاخره یقیمون الصلاة، نماز را برپا میداره، و مما رزقناهم ینفقون، و همچنین انفاق میکنه. صفت متقین وقتی که در این آیه مبارکه بیان شد که 3 صفت، ایمان به غیب، برپا داشتن نماز و همچنین انفاق، آیا دیگه صفت متقین ندارن؟ چرا این 3 صفت در این جگه اختصاص داده شده؟ به خاطر که اصول همه عبادات همین 3 چیزه. اصول همه عبادات همین 3 چیزه. 3 چیز. یک عبادت که تعلق به دل داره، مسئله ایمان داشتن به غیب. دل خیلی مهمه. اگر کسی از دل قبول نداشته باشه خدا هرچی به زبان بگه لا اله الا الله فایده نداره. اگر کسی از دل یقین به پیامبر صلی الله علیه و سلم نداشته باشه بازم قبول نمیشه، هرچی بگه محمد رسول الله. پس در اینجا که گفته شده ایمان به غیب، آنچه که متعلق به دل یک نوع عبادت. دوم وقتی که گفته شده یقیمون الصلاة، نماز را برپا دار، آنچه که متعلق به بدن، عبادات بدنی شامل میشه. سوم وقتی گفته شده و مما رزقناهم ینفقون، آنچه که متعلق به چیه؟ به ماله. عبادت دیلی، قلبی، عبادت بدنی، عبادت مالی، همه رو نگاه کنیم به این 3 چیز ارتباط میگیره. یا عبادت قلبیه، یا عبادت بدنیه، یا عبادت مالیه.
اولئک هم المفلحون. اینهایی که این سه عبادت قلبی، عبادت بدنی و عبادت مالی دارن، اینها کسانی هستند که در دنیا هدایت شدن و کسانی هستند که در روز قیامت از جمله رستگاران، از جمله کامیابان، از جمله اشخاصی که موفقن و به صحرای محشر با سرفرازی و سربلندی حاضر میشن. در یک روایت دیگه داریم از فضائل سوره بقره که میگه کسی که سوره بقره تلاوت میکنه، تلاوت کننده سوره بقره به صحرای محشر، خیلی دشت سوزانیه، 50,000 ساله، خیلی حالت عجیبیه. انبیا و نفسی میگن یوم لا ینفع مال ولا بنون، نه مال به درد انسان میخوره نه اولاد به درد انسان میخوره. در اون روز فقط الا من اتى الله بقلب سلیم. میگه به دشت سوزان محشر همین مجردی که مایه به آفتاب سوزان، یک ابر سفیدی میایه ولن سرزی سایه میافکنه. به به این ابر کینی تو؟ میگه من سوره بقره اون که مر تلاوت میکردی. پس چنگ به قرآن بزنیم، قرآن که ما خوشبخت دنیا و آخرت میکنه. دیگه همه کارها، همون که پیامبر اسلام میفرمایند الدنیا ملعون و ملعونة ما فيها الا ذکر الله و ما والا، همه برنامه های دنیا، همه دنیا چیه؟ اینا لعنت شده مگر دو چیز، یکی ذکر خدا، ذکر تلاوت قرآن، یاد خدا، اینها لعنت شدنی خیلی ارزش داره. و دیگر چی؟ او چیزی که انسان رو به خدا میرسونه، قدرت، ثروت، اولاد، زن، هر چیزی که انسان رو به خدا وصل بکنه، یعنی از خدا غافل نکنه، انسان رو به خدا وصل کنه، او هم لعنت شدنیه، او هم ارزش داره و زیبایه. صفت متقین بیان شد، انشاءالله به جلسه بعدی دو آیه که اشاره به سوی کفار داره و 13 آیه دیگر که بحث نفاق رو بیان میکنه و منافقین رو معرفی میکنه. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی برای ما و شما توفیق بده تا اینکه با احکام قرآن و مسائل قرآن و اینها آشنا بشیم. دوستای زیادی خواهش کردن که از ساعت 11:30 درس شروع کنیم. پرزه های زیادی آمده، اگرچه یک لحظه که فکر کنیم یک روز 24 ساعته، یک روز 24 ساعته، 7 روز 7 24 ساعت، ببینیم چند ساعت میشه. همه بالاخره ساعت ها 2 ساعت یا 2.5 ساعت اختصاص به قرآن عظیم الشان. امیدواریم دوستا خسته نشن. دوستا 11:30 پیشنهاد کرده بودن، ما برای عزیزا پس نه 2:30 و نه هم 11:30 انشاءالله ساعت 11 میخوانیم که 2 ساعت بشه. 11 تا ساعت 1 2 ساعت، 2 ساعت در خانه خدا نشستن به استماع کلام پروردگار و بعداً هم به نماز استادن، فرض الهی ادا کردن و سر به سجده گذاشتن. واقعا این نعمت از جانب الله نصیب ما شده، نه ای توان، نه بازو، نه قدرت، نه قوت. ای الله توی توفیق دادی و بر عزیزان ما هم توفیق صبر و استقامت و توفیق عمل برای همه ما عنایت بفرما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين وسلم مسافرنا ومسافر المسلمين واشف أمراضنا وأمراض المسلمين واقض حاجاتنا وحاجات جميع المؤمنين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة محيا وممات ومن فتنة مسيح الدجال. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم إنا نسألك إيمانا خالصا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ويقينا صادقا ودينا قيما وإخلاصا كاملا. اللهم إنا نسألك
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار. يا عزيز يا غفار، يا كريم يا ستار، يا جليل يا جبار، يا رحيم يا رحمن. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك، اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك يا عزيز يا غفار، يا كريم يا ستار. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء،